پس از آنکه برنامه صلح ریاست جمهوری همگانی شد، اکنون رئیس اجراییه این برنامه را یک آرزو می داند تا یک برنامه. طرحی که روش بحث میشه بیشتر یک توضیحات است تا اینکه یک طرح جامعی باشه. یک قسمت آرزوهاست که لیست شده و در داخل حکومت در موردش بحث نشده. برای صلح اولین نقطه وقتی که یک سیاستمدار قدم میگذاره باید تو باور داشته باشه برای صلح. عبدالله عبدالله میگوید که پیش از ساختن یک برنامه باید اراده به صلح به میان آید. یک طرح طور بوده میتونه که خوب است من رئیس جمهور باشم در این حال صلح هم باشه. باز همیشه باشم یا یک دوره باشم یا دو دوره باشم، تا که من باشم خوب، اگر صلح هم باشه خوب است. اگر این رقم مطرح شد مسائل که بعضی خاطرهایی که مردم دارن از بعضی نظرات همه طور است و به جایی نمیرسن. در همین حال حزب اسلامی گلبدین حکمتیار میگوید که نیاز است نخست یک هیئت همشمول ایجاد شود و سپس این هیئت برای ساختن یک طرح جامع و ملی صلح کار کند. از نظر قانونی حکومت در شرایطی است که نمیتونه از کشور و از مردم به صورت بسیار قوی نمایندگی بکنه. بهترین کاری است که باید انتظار برده شود تا حکومت جدید بیاید و رئیس جمهور جدید در این رابطه تصمیم بگیرد. ریاست جمهوری یک برنامه 7 مرحله‌ای را برای صلح ساخته است. این طرح که در 2 صفحه نوشته شده است بر گفتگوهای صلح با آمریکاییان، طالبان و پاکستان و آتش‌بس پیش از آغاز مذاکرات با طالبان تاکید می‌ورزد.